سلام سلام، احوالتون، حالتون چطورین؟ خوبین؟ خسته نباشین. ویدیوها رو دیدین؟ راجع به سایه نیم سایه توضیحات منو گوش دادین. امروز میخوایم بیایم در مورد همون سایه یه مسئله بسیار مهم رو حل کنیم. هم ازتون فاصله ها رو خواسته، هم مساحتش رو خواسته. یعنی دوتا فرمولی رو که بهتون تو ویدیو قبلی گفتم اینجا به دردتون میخوره و کاربرد داره. بیاین اول سوالو بررسی کنیم. من شکل کشیدم برای سوالم نوشتم میگه جسم کدری به طول 3 سانتی متر. خب طول جسم کدری یعنی چی بچه‌ها؟ آبی 3 سانتی متره. در فاصله 10 سانتی متری از یک منبع نور، یعنی این جسم کدر فاصلش تا منبع نور چقدر؟ 10 سانتی متر. آها، یعنی پی رو بچه‌ها، آفرین اونایی که گفتیم پی 10 سانتی متر فاصله جسم کدر تا منبع نور رو با پی نشون میدادیم. اگر طول سایه 2 برابر شده باشد، یعنی چی بچه ها؟ آ پریم به پریم من 2 برابر جسم کدر شده، یعنی اندازه آ پریم به پریم شما 2 ضرب در 3 مساوی شده با چند سانتی متر؟ 6 سانتی متر. حالا میگه اگه این اتفاق افتاده باشه شما فاصله جسم کدر تا پرده برام پیدا کن چقدره، یعنی اندازه کیومن های پی رو از شما میخواد و بعدم میگه مساحت سایه رو پیدا کن. مساحت سایه رو بچه با اسپریم نمایش میدیم و میگه فرض کن که عرض جسم کدرمون 2 سانتی متر باشه، یعنی جسم کدر ما یه مستطیل شکل یه جسمی مثل یه کتاب، مثلا عرض 2 در 3 سانتی متره. اول بیایید به واحدها دقت کنیم. توی این مسئله بچه‌ها مهم اینه که همه واحدهامون مثل هم باشه. نمیتونه مثلا یکی سانتی متر باشه، یکی میلی متر باشه، یکی متر. ولی اگه همشون مثل هم، همه سانتی متر، همه میلی متر یا همه متر بود، نیازی به تبدیل واحد نداریم. فقط یادتون باشه عدد شما بر حسب همون واحد به دست میاد. خب من میام اولین فرمولی که بهتون گفته بودم و مینویسم. ما گفتیم چی بچه‌ها؟ اگه آ پریم به پریم رو به آب تقسیم کنیم مساوی میشه با کیو به روی چی بچه‌ها؟ پی. خب داده های مسئله به من داره میگه آ پریم به پریم گفته بود 2 برابر طول سایه است، 2 ضرب در 3 شد 6. آبه من که خود جسم کدر من 3، کیو رو ندارم بچه ها، ولی پیو به هم گفته بود 10 سانتی متر. یه طرف این وسط این انجام میدم، 60 رو تقسیم بر 3 میکنم، کیو میشه 20. اما مسئله از من کیو نخواسته بود. حواسم باشه داده های مسئله رو بنویسم، چیزی که از من خواستم بنویسم. گفته بود کیو منهای پی رو میخوام، یعنی من الان باید کیو رو از پی کم کنم، یعنی 20 منهای 10 که به هم داده بود. میگم فاصله جسم کدر تا سایه یا تا پرده چقدر بچه ها؟ 10 سانتی متره. به این ترتیب من کیومن های پی رو به دست آوردم، یا اگه فقط کیو رو میخواست پیدا کرده بودم. اما مسئله من هنوز تموم نشده. مسئله میگه شما بیا مساحت سایه رو برام پیدا کن. خب من برای اینکه مساحت سایه رو پیدا کنم بچه فرمول داشتم. چی بود؟ اسپریم به روی اس مساوی آ پریم به پریم به آبی به توان 2 یا مساوی بذار با چی؟ کیو به روی پی اونم به توان 2. اینجا شما انتخاب خودتونه. میتونین این دوتا کسر اول رو مساوی بذارید، میتونید اولی و سومی رو مساوی بذارید و هیچ فرقی نمیکنه. جوابای همتون باید یکی در بیاد. ولی قبل از اینکه این کار رو انجام بدین حواستون باشه شما الان مساحت جسم کدر رو ندارین. خودش گفته عرض جسم کدر بچه ها 2 سانتی متره. پس من اول بیام مساحت رو اینجا به دست بیارم. میگم مساحت میشد طول ضرب در چی بچه ها؟ عرض. برای اینکه طول و ضرب در عرض کنیم 3 ضرب در 2 میشه چقدر بچه ها؟ 6 سانتی متر مربع. حالا میذارمش تو فرمول. اسپریمو از من خواسته بچه ها، گفته اسپریمو پیدا کن. اس شد 6 سانتی متر مربع. حالا من از آ پریم به پریم به آبه میرم. آ پریم به پریم من 6، آبه من 3. این دوتا رو اول تقسیم میکنیم بعد به توان میرسونیم. میدونین 6 و 3 ساده میشه 2 به توان 2 میرسه 4.
طرف این وسطین اگه انجام بدین 6 ضرب در 4 میشه 24 سانتی متر مربع. دیدین گفتم همه واحدا باید با هم یکی باشه، حواسمون باشه. اینم پس میشه سانتی متر مربع. حالا یکی میگه من نمیخوام از این فرمول برم، من میخوام از این فرمول برم. برو ببینم آیا درست در میاد، آیا بازم همین میشه. خب من میگم اشکالی نداره، اونم براتون حل میکنیم. میگیم اسپریمو نداریم، مساحتمون شد بچه ها 6. این دفعه قراره کیو رو به پی تقسیم کنیم، به توان 2 برسونیم. کیو ما در اومد چقدر بچه ها؟ 20. پی ما چقدر بود؟ 10. توان 2 یادمون نره. ببینید ما این فرمول رو با این فرمول گرفتیم، این دوتا. حالا اینا رو با هم ساده میکنم. 2 به توان 2 میشه 4. اسپریم دوباره میشه 6 ضرب در 4. بازم مساحت سایه شد 24. واحدش هم سانتی متر مربع. اگه بخوام شکلتون رو یه کمی تغییر بدم که مثل این بشه، بچه ها اگه بخواین 2 بعدی فرضش کنین، مثلا این یه طول و عرض داشته، سایه‌ش هم همونطوری طول و عرض پیدا کرده، به فرض مثلا عرض این 2 طولش 3. حالا برای سایه و نیم سایه ما طول و عرضش شده چی بچه ها؟ 6 و 4 که در هم ضرب شده 24. چون طولش شده بود 6، اینم 2 برابر شده چی؟ 4. مساحت سایه 24، مساحت جسم کدر 2 ضرب در 3 مساویه با 6. خیلی سوالاش بچه ها میتونه ساده بشه، به شرط اینکه شما برای خودتون یه شکل ساده مثل من رسم کنین. حتما نشون بدین مثلا منبع نور نقطه‌ای فاصلش چقدره تا جسم کدر و فاصله تا سایه چقدره، ابعاد رو در نظر بگیرین. میتونه مثلا به جای اینکه اینجا مستطیل داده بود، طول و عرض داده بود، دایره‌ای بده، شعاع بده. اینم فرقی نمیکنه. میدونین مساحت دایره PR2 میذاریم، مثلا برای مساحت اسپرین به دستش میارین، هیچ فرقی نمیکنه. فقط یادتون باشه طول جسم کدر موقعی که شما دایره دارین در واقع قطر دایره است، نه شعاع. یعنی اگه شعاع بهتون داده بود باید چیکارش کنین؟ 2 برابرش کنین، بعد بذارین به جای آبیتون. اینم مسئله های سایه نیم سایه. کامنت بذارین اگه لازمه بیشتر از اینا حل کنم، مدلایی که شما سخته براتون حتما به من بگین، اون مدل رو بیشتر کار کنیم تا شما توی این مبحث هم مثل مباحث دیگه حسابی خوب یاد بگیرین و حسابی حرفه‌ای بشین انشالله. خسته نباشین، میسپارمتون به خدا. لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه. حمایت کنین. مرسی. خدافظ.